خط عمود بر هم رسم کنید. گوشه قائم نقطه 0 از 0 تا 1 به اندازه 6 تا 8 سانتی متر، از 0 تا 2 به اندازه 2 تا 2.5 سانتی متر حلقه گردن پشت رو رسم می‌کنیم. از نقطه 2 1/10 دور سینه به اضافه 11.5 نقطه 3 رو به دست میاریم. از نقطه 2 1/4 تمام قد منهای 1 رو جدا میکنیم. نقطه 4 به دست میاد و از 4 به اندازه 18 تا 22 سانتی متر نقطه 5 برای بلندی باسن جدا کنید و بعد تمام خطوط رو به صورت افقی رسم کنید. تمام خطوط رو نامگذاری میکنیم: خط 3 خط سینه، خط 4 خط کمر، خط 5 خط باسن. روی خط سینه به اندازه 1/4 دور سینه به اضافه 1 تا 3، روی خط کمر 1/4 دور کمر به اضافه 1 تا 3 و روی خط باسن هم 1/4 دور باسن به اضافه 1 تا 3. دوستان در نظر داشته باشید هر اندازه آزادی که به خط سینه دادید به خط کمر و خط باسن هم به همون اندازه اضافه کنید. تمام خطوط رو به هم وصل کنید. خط گردن رو نامگذاری کنید. از نقطه 1 سرشانه رو جدا کنید. 1.5 سانتی متر پایین بیایید و به نقطه 1 وصل کنید و تمام نقاط رو نامگذاری کنید. 6 7 8 9 و 10. از نقطه 10 تا خط سینه رو اندازه بزنید، نصف کنید و خط کارو رو خطچین کنید و روی خط کارو به اندازه 1/2 دور کارو به اضافه نیم تا 1 سانتی متر جدا کرده و حلقه آستین پشت رو رسم کنید. برای رفع افتادگی پهلوها خط 4 تا 5 رو به اندازه اون روی خط 6 تا 7 جدا کنید و هلال پایین لباس رو رسم کنید. برای اینکه این الگو رو تبدیل کنیم به الگوی جلو از نقطه 2 6 تا 8 سانتی متر پایین میاییم و به نقطه 1 هلال حلقه گردن جلو رو وصل میکنیم و از نقطه 10 1.5 سانتی متر پایین میاییم و به نقطه 1 وصل میکنیم. برای سرشانه جلو روی خط کارو 1/2 کار جلو به اضافه نیم تا 1 جدا کرده حلقه آستین جلو رو رسم میکنیم. بقیه نقاط مثل الگوی پشت هست. تو این الگو افرادی که کمر باریک و باسن پهنی دارن سمت پهلوها چروک میخوره و کشیدگی ایجاد میکنه. فقط برای این نوع آناتومی اندام با آزادی کمر را 2 تا 3 سانتی متر بیشتر میگیریم برای رفع کشیدگی. اساس الگو رو نگه دارید و از روی الگوی جلو و پشت به صورت جداگانه کپی بگیرید. عزیزای دلم، برای حمایت از کانال ما سابسکرایب و لایک و کامنت فراموش نشه.